رقابت‌های پارالمپیک در توکیو در حال برگزاری و زنان ایران در هفتمین روز این رقابت‌ها دو مدال طلا به دست آوردند. مهدی رستم‌پور همراه ماست، روزنامه‌نگار ورزشی در دانمارک. مهدی، از طلایی‌های ایران بیشتر برامون بگو. درود رویا. با وجود اینکه برای پارالمپیک و ورزش معلولین در ایران امکانات به طور کلی ناچیز، توزیع امکانات در هیچ منطقی نداره، بسیاری از شهرها اصلا امکاناتی ندارن برای ورزش معلولین و خصوصا برای زنان این مسئله بسیار بغرنج‌تره، ولی باز می‌بینیم که هاشمیه متقیان در پرتاب نیزه تونست طلا بگیره، رکورد رو هم شکست. و نکته جالب این که او در المپیک توکیو، در پارالمپیک توکیو که تونسته این مدال رو به دست بیاره، در پارالمپیک قبلی در ریو موفق به کسب مدال نشد، چهارم شد و فیلم اشکای او، ویدیوی اشکای او خیلی بازتاب پیدا کرد در شبکه‌های اجتماعی و صدا و سیما، رسانه‌های مختلف. حالا موفق میشه قهرمان بشه. مصاحبه‌ای همونجا انجام داده بود که چقدر تو شرایط سخت در خوزستان با حقوق ناچیز بازنشستگی پدرش روزگار رو میگذرونن. واقعا از جلوه‌های جذاب و زیبای ورزش همینه که یک قهرمانی با اوج محدودیت ها و سختی ها و تبعیض ها میتونه مدال طلا بگیره در پارالمپیک. همچنین ساره جوانمردی که تنها قهرمان زن ایرانی بود که در تاریخ پارالمپیک دو طلا داشت، در ریو به دست آورده بود، حالا طلای سوم رو هم در تیراندازی به دست آورده و بیشک از نخبگان تاریخ ورزش ایران محسوب میشه. ایران در رتبه 12 قرار گرفته با 7 طلا، ولی خب این شانس رو داره که با والیبال نشسته مدال‌های طلای خودش رو افزایش بده، همچنین سایر رشته‌ها و موادی که از مسابقات باقی مونده. مهدی، اما تیم ملی فوتبال ایران پنجشنبه مقابل سوریه قرار می‌گیره. سرمربی و دو مربی در کادر فنی ایران به ویروس کرونا مبتلا شدن. مهدی، آخرین خبرها درباره تیم ملی چیه و آیا مربیان تیم ملی مقابل سوریه روی نیمکت خواهند نشست؟ بسیار وضعیت بغرنج و غم‌انگیزیه برای فوتبال ایران و به هر حال رفتار غیرحرفه‌ای سرمربی تیم ملی که در برنامه تلویزیونی ستاره ساز حضور پیدا کرد، هیچ پروتکلی هم طبق معمول رعایت نشده بود و اونجا مبتلا شد به ویروس کرونا به احتمال زیاد و دستیارانش وحید هاشمیان، همچنین ملادن مربی دروازه‌بان، اونا هم کرونا گرفتن. تمرینات بدون حضور اونها انجام شده و همچنان نامشخصه. گفته شده که اگر تستش منفی بشه، چون همچنان مثبت بوده البته بدون علائم، اگر منفی بشه میتونه مقابل سوریه روی نیمکت بشینه، ولی تیم ملی میشه گفت که بدون تمرین مشخص و منسجم تاکتیکی باید مقابل سوریه قرار بگیره. بسیار این اتفاقات و رفتارهای غیرحرفه‌ای و ماجرایی که رخ داده برای فوتبال ایران نگران کننده است، ولو اینکه حریف سوریه باشه، اما میدونیم که در فوتبال دست کم گرفتن هر حریفی چقدر میتونه عواقب سختی رو در پی داشته باشه. مهدی رستم‌پور همراه ما بود، خبرنگار ورزشی مقیم دانمارک. سپاسگزارم.